در این گراف یک تابع را می‌بینیم که دارای تقعر رو به بالا هست و زمانی که تابع تقعر رو به بالا داشته باشه مشتق اول تابع افزایش می‌یابد. مثلا در ابتدا مشتق اول تابع منفی هست و بعد از اون مشتق اول تابع صفر میشه و در آخر مشتق اول تابع مثبت میشه. پس در اینجا مشتق اول تابع افزایش یافته و همچنین مشتق دوم تابع بزرگتر از صفر هست. اما در گراف سرخ یک تابع دارای تقعر رو به پایین را می‌بینیم. مشتق اول توابع دارای تقعر رو به پایین کاهش می‌یابه. مثلا در اینجا مشتق اول تابع مثبت هست و در ادامه صفر میشه و در آخر منفی میشه. پس مشتق اول تابع کاهش می‌یابه و مشتق دوم تابع کوچکتر از صفر هست. در این گراف هم تقعر تابع رو به پایین و هم تقعر